به نام خداوند جان و خرد. داستان خر برفت و خر برفت از مثنوی معنوی مولانا، دفتر دوم. یکی از صوفیان در راه خود به خانقاهی رسید و خر خود را در آغل بست. کمی آب و علف جلوی آن حیوان گذاشت و به جمع صوفیان خانقاه پیوست. صوفیان که بسیار فقیر و تنگ دست بودند، از دیدن این غریبه و خر او بسیار خوشحال شدند و بی آنکه صوفی مهمان بویی از ماجرا برد، خر او را فروختند و با آن پول غذایی فراهم کردند. سفره‌ای گستردند و به همه یاران خبر رساندند که امشب در خانقاه غذا و سماع بپاست. به یکدیگر می گفتند تا کی کشکول به دست گدایی کنیم؟ آخر ما هم انسانیم و جان داریم. از بخت خوش امشب این مهمان به ما رسیده و مهمان نیز برای خانقاه مانند بخت و دولت خوش اقبال است. چند از این زنبیل و وین دریوزه چند از این صبر و از این 3 روزه چند. ما هم از خلقیم جان داریم ما، دولت امشب میهمان داریم ما. این صوفیان از آن جهت تخم این عمل باطل را کاشتند که به اشتباه جان پاک انسان را با جان حیوانی یکی میپنداشتند. تخم باطل را از آن میکاشتند کان که آن جان نیست جان پنداشتند. صوفیان به نحو شایسته‌ای به صوفی مهمان خدمت کردند و او نیز وقتی این همه ناز و نعمت را دید از خود بیخود شد و با خود گفت اگر امشب به طرب و خوشی نپردازم پس کی میتوانم به این نوا برسم؟ خانقاه پر از صوفیان شد. وقتی خوردن پایان یافت سفره را برچیدند و به ذکر و سماع پرداختند. پا کوفتند و دست افشانی کردند. گاه دست می زدند و گاه بر زمین می افتادند و در حالت خلسه بر خاک سجده می کردند. لوت خوردند و سماع آغاز کرد. خانقه تا سقف شد پر دود و گرد. دود مطبخ گرد آن پا کوفتن، ز اشتیاق و وجد جان آشوفتن. گاه دست افشان قدم می کوفتند، گاه به سجده صفه می روفتند. هنگامی که نزدیک بود سماع پایان یابد، مطرب صوفیان ضرباهنگ سنگین و گیج کننده خود را آغاز کرد و با این جمله او همه دم گرفتند که خر برفت و خر برفت و خر برفت. با این ضرباهنگ و گفتار تا سحر پای می کوفتند و می رقصیدند. چون سماع آمد از اول تا کران، مطرب آغازید یک ضرب گران. خر برفت و خر برفت آغاز کرد، زین حرارت جمله را انباز کرد. زین حراره پای کوبان تا سحر، کف زنان خر رفت خر رفت ای پسر. صوفی بیخبر و بیچاره از ماجرا هم که از فروش خر او آن مجلس رونق گرفته بود، به تقلید با دیگران دم گرفته بود که خر برفت و خر برفت و خر برفت. از ره تقلید آن صوفی همین خر برفت آغاز کرد اندر حنین. وقتی صبح شد و حرارت سماع و شوق و وجد پایان یافت، همه صوفیان از مهمان خداحافظی کردند و رفتند. خانقاه خالی شد و صوفی مهمان نیز باروبنه خر را برداشت و با شتاب به طویله رفت تا از کاروانی که شب قبل با آن آمده بود عقب نماند. اما در طویله از خر خبری نبود. با خود گفت لابد خادم خانقاه خر را برای سیراب کردن به کنار رودخانه برده، چون دیروز آب کافی ننوشیده بود. در همین وقت خادم بدون خر آمد. صوفی پرسید خر کجاست؟ خادم به طعنه پاسخ داد
آیا با این ریش و محاسن و این همه سن و سال شایسته است که اینطور با من حرف بزنی؟ صوفی گفت من خر را به تو سپرده بودم که مواظبش باشی. حال به من این جواب را می دهی؟ خر من کجاست؟ آنچه را که به تو سپردم همکنون می خواهم وگرنه تو را نزد قاضی خواهم برد. گفت من خر را به تو بسپرده ام، من تو را بر خر موکل کرده ام. محض با توجیه کن حجت میار، آنچه بسپردم تو را واپس سپار. ور نیی از سرکشی راضی بدین، نک من و تو خانه قاضی دین. خادم گفت من مجبور به کاری شدم که هرگز مایل به انجامش نبودم. دیشب صوفیان به من هجوم آوردند و خر را از من گرفتند و بردند و فروختند. من هم از ترس جانم جرأت مخالفت با آنان را نداشتم. صوفی گفت گیرم خر را به زور و ستم از تو گرفتند. نمی توانستی بیایی و به من مسکین بگویی که ای بیچاره بینوا خرت را دارند میبرند؟ گفت گیرم که از تو ظلمن بستدند، قاصد خون من مسکین شدند. تو نیایی و نگویی مرا که خرت را میبرند ای بینوا. اگر مرا خبر کرده بودی خر را از هر کس که بود میگرفتم. حال که همه رفتند مرا خبر میکنی؟ حالا من بیچاره چه کنم؟ ریش چه کسی را بگیرم و ببرم پیش قاضی و از او شکایت کنم؟ چرا نیامدی تا به من بگویی که حواسم جمع باشد و فریب این دغلکاران را نخورم؟ چرا نیامدی و نگفتی که ای مرد غریب این ستم و ظلم هراسانگیز بر تو وارد شده؟ خادم گفت والا من بارها آمدم که تو را از این ماجرا آگاه کنم، اما دیدم تو از همه خوشحالتر و بازوقتر می گفتی خر برفت و خر برفت و خر برفت. آن وقت پیش خود گفتم مرد دانا و عارفی مثل تو حتما ماجرا را می داند و صوفیان به رضای تو خر را از من گرفتند و فروختند. صوفی بینوا گفت صوفیان این جمله خر برفت را آنقدر شیرین و دلپذیر می گفتند که من سر ذوق آمدم و با آنان دم گرفتم. به راستی که مرا تقلید بر باد داد که 200 لعنت بر آن تقلید باد. گفت آن را جمله می گفتند خلش، مرا هم ذوق آمد گفتنش. مرا تقلیدشان بر باد داد که 200 لعنت بر آن تقلید باد. در داستان پیش یعنی خاراندن پشت شیر، مولوی به بحث تقلید می پردازد و زیان و گزند آن را شرح می دهد. در ادامه آن موضوع است که همین داستان طنزآمیز خر برفت و خر برفت را نقل می کند تا آفت تقلید را به روشنی بیان کند. بشنو این قصه پی تهدید را، تا بدانی آفت تقلید را. همان گونه که قطعاً حد زده اید، صوفی در این داستان نماد انسان تقلید پذیر است که عقل و درایت خود را به کار نمی گیرد و از آنچه اکثریت می پسندند و انجام می دهند پیروی می کند. مولوی تقلید را یکی از بزرگترین آفات روانی انسان می پندارد. به ویژه تقلید از کسانی که فاقد صلاحیت برای راهنمایی هستند. کسانی که از انسان برای پیشبرد کارهای ناپسند خود بهره میبرند. خاصه تقلید چنین بی حاصلان، خشم ابراهیم با بر عافلان. منظور از عافلان در اینجا به معنی چیزهایی که غروب می کنند، مانند ستارگانی که پنهان می شوند است. اشاره دارد به داستان حضرت ابراهیم که وقتی نخستین بار ستاره را دید، گفت این خدای من است. آن هنگام سحر وقتی ستاره ناپدید شد و خورشید نمایان گردید، گفت خدای من این است. ولی هنگامی که شب شد و خورشید نیز غروب کرد، گفت اینها خدای من نیستند، من
عافلان را دوست ندارم. این کلام حضرت ابراهیم به عنوان خشم ابراهیم بر عافلان ذکر شده. معنی مصرع این است که مانند ابراهیم بر این عافلان یا بی‌حاصلان خشم بگیر و آنان را از خود بران. با این حال برای هر کاری تقلید اصل اولیه کسب مهارت است. اما اگر کسی بخواهد تمام دوران زندگی در مرحله تقلید باقی بماند، هیچگاه کامل نخواهد شد. در سیر و سلوک عرفانی نیز همینطور است. ابتدا نور ذوق و صفای صوفیان بر دل شخص منعکس می شود. بسیاری کسان که برای اولین بار در جمع سماع و ذکر صوفیان حضور می یابند، حال و احوال خوشی در خود حس می کنند. مولوی می گوید اگر چنین حالی به تو دست داد، مغرور نشو و گمان نکن که به درجه کمال رسیدی. این حالت را نوعی تقلید بدان و بدون غرور و خودپسندی به حضورت در جمع ادامه بده. اگر چنین حال خوش و ذوق پیاپی در تو به وجود آمد، آن وقت است که به مرحله تحقیق رسیده ای. عکس کاول زد تو آن تقلید دان، چون پیاپی شد شود تحقیق آن. با این حال تا به مرحله تحقیق دست نیافته ای، بریدن از جمع صوفیان کاری خطاست. زیرا مانند قطره آبی خواهی بود که پیش از مروارید شدن بخواهد از صدف خارج شود. اما تقلیدی که انسان را به مرحله تحقیق میرساند، همین تقلید عامه نیست. اغلب مردم برای ارضای نفس از دیگری تقلید می کنند. چون این تقلیدی درهای چشم و گوش و عقل انسان را در مقابل واقعیت و حقیقت می بندد. شخص را مانند همین صوفی کور و کر می کند. این تقلید بر اساس طمع حتی ذکر و سماع را آلوده به امور دنیوی می سازد و کسب آگاهی را از انسان سلب می کند.